سورپرایز جدید سال 1402 احتمالاً داشته باشیم. هر سال باید یه سورپرایز داشته باشیم. آره یه بیگ بنگ میشه ریخ. شما خیلی اتو کشیده اینه. من قیافه هر کی منو ببینه بهم گفت حتی تو جلسه هیچ وقت یادم نمیره. با پنبه سر. آره ویلا برو گوگیجی بگیر تو آقا چجوری این کجاشه داستانش چیه. اونو از دیجیکالا یاد گرفت. این مربیان شما برد. به نظرم پروداکتش کمکش خوبه چون شما گفتی که کرونا واقعیت اتاقک رو نجات داد. میگی که من رو تو سرمایه گذاری کردم که چی شد؟ فرصت برای بیزنس باشه. داشتیم حال میکردیم یهو ببینم کجا رقبا خوبن. ما تو منطقه اصلا اقامتگاه نداشتیم. خب تفکر سنتی دارن. مانوئل هدفت منم یا واقعا چرا بود میگیم دیگه نیست. فعلا تو این خوشی هم بذار تو این خوشیه بریم. فقط به شرطی که زیاد خودخواه نشی دیگه. سلام علیکم، وقت شما بخیر. در خدمتتون هستم با یه اپیزود دیگه از مجموعه فاوندرز تاک. اینجا مرکز نوآوری ایران زمین. خب در خدمت محمد شهاب شهبازیان عزیز هستیم. چه خبر قشه؟ خوبی محمد شهاب؟ سلام خدمت خودت، خدمت همه دوستانی که این ویدیو رو کلیپ رو مشاهده میکنم. خوشحالم که در خدمتتونم. مرسی. همه چی خوبه الان، آرومه، منتظر اتفاق جدید. محمد شهاب الان مدیر عامل اتاقک هستش. احتمالاً هر کدوم از شما که یک بار حواس شما رفتن کرده باشید اتاقک رو چک کردید. برای همه که ما هم که بقول اون که شما که ما هم که به اینو میگیم ما مدیر عامل اتاقک رو میشناسیم، سوالی بحثی داریم ما کمکت میکنیم. اینجوری اونجا هم یه اعتباری پیش دیگران داریم دیگه. دعوتتون گرم. خب چه خبر؟ بگویم اتاقک حالش خوبه، اوضاعش خوبه توی شرایط؟ نه البته سورپرایز جدید سال 1402 احتمالاً داشته باشیم. هر سال باید یه سورپرایز داشته باشیم. آره نداشته باشیم نمیشه. نه اصلا بدون سورپرایز ما سالمون تموم نمیشه. بعد متمرکز روی نامگذاری هم هست. هر نامگذاری بشه اون دقیقاً بر اساس اون بچه‌ها تلاش میکنن که مرتبط با اون نامگذاری عمل بکنن. مانوئل هدفت منم یا دقیقاً بگو اگه هدفت منم حواسم باشه به این قضیه. من نه باشه بکار. خب بذار کسب و کار داره چرخش حیف گناه داره. آره عرضم به حضورت که خوبه. ما میدونیم که در واقع بیزنس‌های گردشگری در واقع از بعد از کرونا که تقریبا میشه شهریور 1400 به بعد دوباره از نو جون گرفتن. یعنی ماها یه بار انگار دوباره از نو متولد شدیم. حالا تو کرونا وضعیت خیلی خراب بود. تو کرونا خیلی خراب بود. حالا میرسیم شاید داستانشو و میگم که اصلا تو کرونا به کدوم نقطه رسیدیم و چه جوری اصلا دوباره نجات پیدا کردیم. دوره اوضاع خوب شد، رفتیم جلو. خب 1401 6 ماه اولش رویایی بود. اینقدر رویایی بود که اصلا باورمون نمیشد داره همه جا میفته و خیلی ما توی زمین اینجوری بود. آره و تو این همه این خوبی ها یعنی خیلی خوشحال بودیم و خندان داشتیم و حال میکردیم. یهو دیدیم که چی شد با کله وایز. آره دوره یاد 98 افتادیم و انتهای 98 کرونا بود. یعنی خدا رو شکر انتهاش دوره مثلا این چیز عجیب غریبی نبود. یعنی دوره برگشت. آره انتهاش برگشت. حالا متاسفانه یا خوشبختانه نمیدونم ولی آره انتهاش برگشت و الان داریم پرتلاش کار میکنیم برای آینده. دیدم یه سری توسعه بازار خفن گذاشتید و استانبول و نه این ور اون ور و چیزای عجیب. و من کلا اتاقک واقعا جزو بیزنس هایی هستش که خیلی تحسینش میکنم به خاطری که سعی میکنه این نوآوری مختلف داشته باشه. چون به هر حال رقبای خیلی بزرگی تو این حوزه هستش ولی هم یه بار با هم صحبت میکردیم بود که خب اینقدر بازار بزرگیه، هر بازیگر هم اگه سهم خودش هم بگیره باز کمه. یعنی اینقدر این بیزنس فکر کنم هنوزم آنلاین نشده کل بازار گردشگری. درسته؟ ببین توی حوزه بلیط که خیلی آنلاین شده. اصلا تو دنیا هم همینه. یعنی تو ایران هم بلیط هتل. شما بلیط هتل میفروشید؟ نه آنلاین شده. چون گردشگری رو گفتی تو قسمت اجاره اقامتگاه نزدیک 12%. یعنی خب خیلی جا داره. آره خیلی جا داره. بعد تازه بازار فعلی یعنی ما اعتقاد داریم که یه بخشی از این بازار هنوز اصلا آنلاک نشده. یعنی اونجایی که
بحث اقتصاد مشارکتی و asset شیرینگ میاد، اون چیزی که واقعا داره تو Airbnb اتفاق میفته، اینکه واقعا مردم میان یه رومی، یه اتاقی، یه فضای از در واقع محل سکونتشون حتی آره اونه هنوز اتفاق نیفته. یعنی الان بازار شبیه بازار اینه که اونایی که واقعا تا حالا داشتن کار اقامتگاهی میکردن الان آنلاین شدن. هم بازار خیلی بزرگتر از اینه و خیلی جذاب‌تره. هنوز کلی جا هستش که میتونن تبدیل به اقامتگاه بشه. دقیقاً. یعنی این هستش. صحبت از Airbnb کردی، خب رول مدل شما و استارتاپ مشابه شما میشه Airbnb دیگه. بله. و تهش هم احتمالاً IPO شدن مد نظر دیگه، اینجوری که که اینجا خیلی سخت IPO شدن اتفاق بیفته. ولی میخوام اینجوری به بیزنس مدلی به داستان نگاه بکنم. خودت هم استاد بیزنس مدلی، من دیگه جلوی استاد نمیتونم زیاد حرف بزنم، اما وقتی که ما یک کلون یک بیزنس بزرگی میشیم، چه تفاوتای ما رو میتونه موفق بکنه تو بیزنس مدل؟ چون ما خب نمیتونیم اونو کپی پیست کنیم اینجا و از اون استفاده کنیم دیگه. چه چیزایی بعد، چه نکاتی توی بیزنس کلون باید بهش نگاه بشه؟ خیلی عالی. ببین واقعیت اینه که Airbnb خیلی خوبه. خیلی خوبه. یعنی میدونی، یعنی یه بیزنسی که حالا یه وقتی تو کلون میکنی، ولی مثلا بیزنسی که خب رقبای جونداری داره، خودش هم داره دست و پا میزنه خیلی اینا، ولی Airbnb خیلی خوبه. خب و مثل ایونت براید ما. آره دقیقاً. اصلا یعنی قشنگ دامیننته، یعنی بازار دستش. و خب تفاوت هم داره مثلا با رقیبایی مثل Booking.com که اونم تو حوزه اجاره اقامتگاه هم فعالیت میکنه. قشنگ تفاوت داره، زمین تا آسمون. اصلا مدل فرق میکنه. و Airbnb واقعا به معنی واقعی اون asset شیرینگ و اقتصاد مشارکتی و اصلا اون لایه اقتصادی که قشنگی، اون اقتصادی که الان تو دنیا اینقدر طرفدار داره و ما هم دوستش داریم، اونو کامل میتونی توش ببینی. برای همین واقعیتش اینه که حالا حتی میخوام بگم که Airbnb یه چیزای دیگه هم داره. یعنی جدا از اون بیزنس مدل جذابش، توی بعضی چیزا هم خیلی خوب. مثلا تو دیزاین، خب Airbnb شبیه مثلا از این شرکتایی که یه تیم دیزاینی بودن، تو دیزاین استاد بودن، دورش مثلا Airbnb شکل گرفته. یعنی اینقدر خوبن. و تو تجربه مشتری، حالا یعنی CX رو بذاریم، حتی من بیام پایین‌تر، حالا خیلی نمیخوام رو این بحث کنم، تو UI UX هم که نگاش کنی Airbnb همیشه تو دنیا حرفای جذابی برای گفتن داره. یعنی پروداکتی هم توی لایه‌های مختلف هر جوری بهش نگاه کنی Airbnb فوق‌العاده است. بیزنس مدل جذاب، مارکتینگش فوق‌العاده جذابه، خیلی خوب فهمید از کدوم نقطه شروع کنه پلتفرمو، چه جوری بالا بیاره، استراتژیای در واقع گو تو مارکتش کاملا درست بود، خیلی خوب کار کرد. من هر وقت قصه Airbnb رو میخونم، نگاش میکنم چه جوری رسیده، یه جایی درسته که خیلی قسمت‌های ناموفقش رو نمیبینیم، یعنی این هست، ولی احساس میکنی که این بیزنس پر از تصمیم‌های درست بوده و کمه تو دنیا این بیزنسه که پر از تصمیم‌های درست پر از تصمیم درست که شاید نباشه، ولی آره نه، این میخوام بگم خیلی تصمیم درستاش خیلی جذاب بوده. یعنی حالا اینکه این تجربه پشتش و اون شکست کوچیکایی که منجر به این در واقع تصمیم‌های درست شده چیا بوده، اینا یه جایی که خیلی ما نمیدونیم و دقیقاً همون نقطه‌ای که ما میریم، من می‌خواستم اینو بگم برسم به اینجا، همون چیزایی که ما باید بریم کشفش کنیم توی ایران. آره یعنی گاهن تو مدل موفقه رو می‌بینی مثل Airbnb که دوست داری که مثل اون باشی، ولی چون اون تجربه، یعنی می‌بینیش که پر از تصمیم‌های درست بوده، اما اون جاهایی که تجربه کرده، سعی و خطا کرده به اینجا، اینو نمی‌بینیم. و اون جنسش از این کشور تا اون کشور، میخوام بگم تو ایران از این استان تا این استان، از این زون تا این زون فرق میکنه. نه آره واقعا فرق میکنه. و الان میخوام بهت بگم اینقدر فرق میکنه که اتاقک و رقباش باعث تفاوتی شده که الان اتاقک با رقباش یا رقباش با اتاقک دارن. یعنی ما اگه الان مثلا توی بازار 4 تا رقیبیم، 4 تا رقیب عمده ایم، 3 تا رقیب عمده ایم، حالا خیلی نمیخوام وارد چند تاشو اینا بشم، خیال میشه جاواما، اسنپ، جاواما، جاجیگا، شب و اتاقک. آره یعنی این 4 تایی که تو این سالیان با هم در واقع رشد کردن، حالا بالا پایین داشتیم ما خیلی مثلا یه زمانی. این 4 تا تفاوتایی دارن با هم، خیلی یوزرها متوجه این تفاوت‌ها شدن ها. و این تفاوت‌ها ناشی از همون در واقع
این تجربه ها و اون تصمیم ها و اون شکست ها و پیروزی هایی بوده که داشتن و مدل رویکرد و استراتژی که انتخاب کردن. گاهی بعضیش حتی به کالچر سازمانشون هم برمیگشته، حتی به کالچر، حتی مثلا به نوع مدل در واقع طرز تفکرشون هم برمیگشته. یعنی اون مدلی که او فکر کرده او رو برده سمت این بازار، او رو برده سمت انتخاب این کاستومرها، تارگت آدینسش اینا شدن، ما که اینجوری فکر می‌کردیم و این تفاوت رو قشنگ میشه. سگمنت شما چیه؟ ببین ما توی اتاقک یه جرنی داشتیم، یه نقطه‌ای داشتیم توی اتاقک وقتی شکل گرفت. خب از کی اومدی آقا توتال؟ من از 99 درست اول 99 اومدم. اون که از کی شروع کرده؟ اتاقک 96 شروع کرد، 96 شروع شد و 96 پرقدرت شروع کرد. خیلی پرقدرت. چرا پرقدرت؟ چون توی اتاقک تیپن اینجوری بود که 3 تا کوفاندر بودن، 2 تاشون کار میکردن، کار عملیاتی میکردن، عطا خلیقی و علی تالشی، و آقای شریفی اون زمان بیشتر نقش منتور رو داشت و سرمایه گذاری شبیه انجل اینوستور هم بود. آره، هرچند که خب او به خاطر اینکه تجربه‌های موفقی بیزنسی زیادی داشت تو لایه‌های متفاوت در لایه‌های مختلف که نیاز بود وارد بشه و کمک میکرد، ولی بیشترین کار دست اون 2 تا کوفاندر. خب برای همین اتاقک پرزور و پرپول اومد. یعنی به قولی سرمایه‌گذار داشت. آره دیگه، همه انجل اینوستور قشنگ پول داشت. یه بیزنسمن خب خودش موفقی با پول زیاد اومد و خب این میدونی که پول زیاد اگه که اشتباه، آره چه آسیبایی میزنه. یه بیگ بنگی بود که ریخت. آره یه بیگ بنگی بود که ریخت. 96 اتاقک خیلی خوب اومد، 97 خوب اومد. این خوب اومدنش یعنی در حدی بود که واقعا رهبر بازار بود. اون زمان خیلی جاجیگاه و شب واقعا جلو اتاقک چیزی نداشتن، ولی اتاقک مثلا پول رو کجا خرج میکرد خیلی مهمه. مثلا میومد تو مارکتینگ، بعد توی مارکتینگ مثلا خیلی پروداکت خیلی جذابی نبود، رو سئو هم خیلی کار نمی‌کردن، پولا رو می‌ریختن تو گوگل ادز، پولا داشت میرفت، ولی هیچ در واقع استی ساخته نمی‌شد، هیچ دارایی ساخته نمی‌شد. آره ولی خوب بود، یعنی اون حسه که آقا ما قوییم وجود داشت. من میگم گاهن اینا پیش میاد، اینکه بعدش چه اکتایی برمی‌داری خیلی مهمه. بعد رفت جلو تا اونجایی که این حس خوب بودنه یه جایی گول میزنه آدم‌ها. اتاقک عید 98 که میگیم یعنی پایان 97. عید 98 تصمیم میگیره که خب الان وقتش تبلیغات تلویزیونی برم. بیزنس 96 فکر کن یه سال 96 رو سپری کرده، یه 97 حالا میخواد تبلیغ تلویزیونی بره، اونم پلتفرم، اونم با پروداکتی که خیلی کامل. آره کامل که کاش میدونی حتی اصلا زیر ساختی هیچی ها، یعنی ذهنمون نره سمت فوق مثلا یو آی یو ایکس یا مثلا فیچر، اصلا کلا پروداکت وصل پینه‌ای بوده، یه چیزی بوده که برای ام وی پی مناسب بوده. اصلا نمیتونستم بگم خیلی پروداکت بوده. آره واقعا نمیشد روش اسکیل واقعا. بعد ولی اشتباهی که کردم تبلیغ تلویزیونی با گارانتی ترکید و 1500 تا اقامتگاه رو گارانتی میکنن، توی اتاق گارانتی میشه و تبلیغ تلویزیونی قرارداد با توسکا و تو عید. خب عید هم یه جذابه دیگه، همه چیز میخواست خوب پیش بره. 2 تا اتفاق میفته که تمام میشه، کلاپس میشه. سیل 98 یادته؟ عید 98 دروازه قرآن شیراز سیل میاد. سیل میاد، رزرو لغو میشه. اصلا اون زمان که وزارت خونه نبود، وزارت ما گردشگری نشد، معاونت بود دیگه. اون زمان در واقع دستورالعملی میاد که آقا باید پول همه مسافرا رو بدید. خب میزبانا باید همکاری نمی‌کنن. میزبانا میگه آقا دروازه قرآن شیراز اومده، من اون تیکه شیرازم، اون تیکه طرف راحت میتونه بیاد، چرا به من چه؟ و گارانت بوده دیگه. و چون گارانتی هم بوده خب تمومه پولش. من پولمو میخوام و اونم پولشو میخوام. آره فکر کنم دستم به میکروفون اگه صدا. آره اوکی. من پولمو میخوام، ما ضرر دادیم. و از اون ور هر چی تبلیغ تلویزیونی تا میرفت بالا اتاق میومد پایین. یعنی 2-3 تا اتفاق با هم میفته و خودت میدونی که بعد از که یه بیزنس یه رشد خوبی انجام میده، یه اشتباهه که یه اشتباه به ارزش چند میلیارد انجام میده. من اون زمان فکر می‌کنم ارزش تبلیغ تلویزیونی اولش 3.5 میلیارد تومان بود، حالا 3.5 میلیارد 90 یعنی آخر 97 معلومه ارزشش چقدره. آره ارزش خیلی زیاد. برای این انجله رو معرفی کنه شاید ازش بفهمیم. آقای شریفی دیگه، آقای شریفی انجله بود. آقای شریفی، فرشاد شریفی. آره و علی تالشی و عطا هم که اون زمان. فرشاد شریفی رو پیداش نمی‌کنه. آره ما کم داریم توی در واقع
انجل اینجوری که نداره انجل آره واقعا اینجوری بیا در حدی که مثلا 4 5 میلیارد بری برای چیزی. دقیقاً آره واقعا کم داری. آره الان همشون پول دارم و دوری بسید. بیا جلسه بزن. آره یا جلسه زدن چجوریه. خب بعد در واقع همه چیز برعکس میشه، یعنی اون حال خوش و اون حال خوبا و اینا خراب میشه. تازه هنوز کرونا هم نرسید. نه به کرونا نرسیده بودیم، تازه رفتیم تو 98. 98 اونجا بود که حالا یکم اختلافا پررنگ میشه، بیزنس‌ها که میان پایین دان یکم آندرام شروع می‌کنه اختلاف. عطا خلیقی میره از اتاق، کلا میره، یعنی سهام در واقع تمام سهامش اگزیت کامل میکنه. آقای تالشی هم در واقع از اتاق جدا میشه و خود آقای شریفی که تا اون زمان خیلی نقش اجرایی رو به معنای مثلا واقعا اجرایی برنداشته میاد توی اجرا. میشه مدیرعامل، میشه حالا از نظر ثبتی نه، ما چون رو ثبتی بیزنس در واقع مجوز بندگی به گردشگری داریم، رو کار ثبتیمون طول میکشه خیلی چیز نیست، ولی آره میاد کار دست میگیره میشه مدیرعامل. اینی که دارم بهت میگم مثلا توی 98 اتفاق میفته، نه لزوما اول 98، یعنی همه اینا یه پروسه بوده. خب اون زمان اینا رو برام تعریف کردن، تو که نبودی. چی؟ اینا برام تعریف کردم. من اون زمان که اومدم اتاق یه مسیر در واقع آنبوردینگ داشتم. چون واقعا جذاب بود. حالا میرسم به بحث تا بعد میرسه اونجا و تو 98 آقای شریفی کار دست میگیره و خود دیگه میدونی 98 آبستن چه اتفاقایی بود. ماشاءالله گرون شدن بنزین و اون موارد و قطعی اینترنت و هواپیما، مثلا هر چیزی می‌خواستی یه سربازی یه چک می‌زدن بیا برو پایین بابا. و 98 چه اتفاقی افتاده بود؟ رقبامون جاجیگا و شب بازار از ما میگیرن. به خصوص شب با تبلیغات کرد اصلا، فکر کنم شب خوب کار کرد، بیلبوردینا رفت خوب کار کرد، پروداکتش عالی بود، خوبم کار کرد، مارکتینگ هم خوب کار کرد، سئو هم خوب بودن و میتونم بگم جزو بهترین سالهای شب بود واقعا. و شب قشنگ اومد بازار گرفت، یعنی اتاق رهبر بازار که دیگه نبود هیچی، یه بخشی از بزرگی از بازارش هم داد رفت، یه چیزام بدهکار شد، از این چیزا بدهکار شد. خب و بعد ما همچنان اون مشکلات داشتیم، یعنی محصول به معنی واقعی نداشتیم، تو سئو خیلی ضعیف بودیم، چون اصلا کار نکرده بودیم، بیزنس هم همه اینجوری بودن. یعنی چیکار کنیم؟ و واقعا راحت بگم اتاق تیم نداشت به معنی واقعی. یعنی عجیب از اون ترکیب فاندرها اینجوری عجیبه واقعا. آره ببین 2 تا فاندر میرن، 2 تا کوفاندر میرن، یه کسی که کمتر کار عملیاتی اجرایی میکرده و خب کارش هم هیچ وقت استارتاپی نبوده ولی خب آدم قوی و باهوش و اجرایی بوده، میاد کارو دست میگیره و فکر کن که چه اتفاقایی تو شرکت میفته و از عرش مثلا میای فرش و بچه‌ها چه حالی دارن. من اون زمان دیگه اواخر 98 بود که خود آقای شریفی با هم تماس میگیره و با هم ارتباط برقرار میکنه و قرار میشه من بیام اتاقک به عنوان CMO. وقتی میام اتاقک با چیزهای خیلی مختلفی رو میشم. مهمترین چیزی بود که اسم میکنم توی اتاقک اون تیم به معنی واقعی وجود نداشت، یعنی یه سری آدم بودن کار میکردن توی اتاقک ولی خیلی تیم نبودن، خیلی هم آدما برای حرف زدن با هم راحت نبودن، یعنی من اون تعامله رو نمیدیدم. تو جلسه ها حس میکردم که هیچ تصمیمی اتفاق نمیفته، همه انگشتای اشارهشون روبروی همه، تو این کارو کردی 98 اون این کارو کرد، اصلا همه چیز تحت تاثیر اتفاقای 98 بود. آره تا همینجا نگهش داریم محمد جان. محمد شهاب صدات میکنه؟ شهاب صدا میکنه. آره بستگی داره که کی صدا میکنه. ما شهاب صدات میکنیم. مرسی از شما که تا الان شما بودید. یه استراحت کوچیک کنیم برگردیم. شهاب جان من فکر کنم اصلا 95 96 با آشنا شدیم از تو شتاب دهنده پیشگامان یزد و این داستان. من فکر کنم تو عقبت بیزینسیه، یعنی بیزنسی و بیزنس مدل و توسعه کسب و کار چجوری CMO شدی رفتی اونجا؟ من همیشه می‌خواستم بپرسم گفتم اینجا بپرسی. آره که حالا تهی شدی CMO. خب فکر کنم برگشتی به اصل خودت. اون CMO چی شد اون وسط؟ حالا بهت میگم. آره ببین من که خب من بزرگ شده یزدیم و بزرگ شده یزدم بودم تا سال تقریبا 96. خب ساکن یزد بودم. واقعیت اینه که نه خیلی کار مارکتینگ کرده بودم. اول عقبه من کلا عقبه چیز بود، یعنی اینکه من فضای دانشگاه بودم خیلی. کلا خیلی اهل درس خوندن و دانشگاه خیلی دوست داشتم مثلا
تو اون فضا رشد کنم. خیلی شعبازی هم. آره مثلا واقعا همین بود. یعنی خب. رفتم رشته برق و مخابرات رو رفتم تا حتی پی اچ دی و همه اینا که برم در واقع تو اون فضا. چی مسیر زندگی من عوض کرد؟ من کلا خیلی اهل نوشتن بودم. نوشتن رو دوست داشتم، یعنی اصلا کلا همیشه دوست داشتم می‌نوشتم و اینا، تا اینکه برخوردم به زومیت. یعنی اون زمان اوایل زومیت که مسعود در واقع زومیت رو شروع کرده بود و منم خب عاشق تکنولوژی بودم. اصلا اینکه در این که رشته برق انتخاب کردم بود که در واقع وقتی بچه بودم با اون یه تلویزیون سامسونگ خرید و این سامسونگ رو خیلی دوست داشتم، خیلی. و عاشق کمپانی سامسونگ شدم. اون زمان گفتم من میرم برق میخونم که برم تو سامسونگ کار کنم. هنوز خیلی اپل اون زمان تاثیرگذار نبود رو دنیا. آره خیلی تاثیرش بود و این نقطه شروع بود. اونجا بود که بعد رفتم برق خوندم و همه اینا. بعد توی زومیت دیدم که هم میتونم خوب بنویسم، هم خب اون زمان بیشتر ما ترجمه بود دیگه. بعد فضای زومیت هم جذاب بود، نارنجی بود و فضای تولید محتوای وب اگه یاد باشه تولید محتوای متن داغ بود. نه برمیگرده مثلا سال 88 و اینا 87 88. اون زمان شروع کردم توی زومیت و از تولید محتوا و کانتنت مارکتینگ شروع کردیم. خیلی تو زومیت کارهای جذابی کردیم. اون خودش یه قصه بزرگی داره و همونجا وارد فضای در واقع مارکتینگ هم شدم. بعد چه اتفاقی افتاد؟ بعد از در واقع زومیت رفتم وارد یه برندی شدم به اسم لیگو ایران. حالا قبلش یه سری کارهای دیگه هم کرده بودم. مثلا من کار فروش رو با نمایندگی پارسه توی یزد شروع کرده بودم، پارسه کنکور اگه یاد باشه. 1 2 3 پارسه رو یادت هست؟ آره اونجا کار فروش رو شروع کردم. بعد اونجا کار مثلا مدیریت تیم و اینا رو انجام دادم. بعد این وسط حتی یه مغازه هم زدم به اسم کافه موبایل که کافه بود و موبایل فروشی. همه این مسئله پس اینا همش عقبه شما شد که بیایی و آره. بعد توی لیگو ایران مدیر مارکتینگ بودم، خیلی کار آنلاین و آفلاین انجام دادم. دوره رفتم نیتیو سرچ انجین پارسیجو، اونجا هم کار مارکتینگ انجام دادم. بعد از همه اینا وارد یه بیزنسی شدم به اسم چونک که اونجا در واقع خیلی قصه داشت. هم در واقع حالت هم بنیانگذاری بود، هم در واقع من مدیر عامل یه وی سی بودم اونجا که یه چونک سرمایه گذاری شده بود. اونجا از نظر اجرایی مدیر عملیات و مدیر در واقع ارشد اجرایی بودم. اون کسب کار خودمون بود، به خاطر اون اومدم تهران و این داستانی که همچنان ادامه داره. این قبل از اتاقک من کار مارکتینگ زیاد انجام داده بودم. خب پس همین اوکی بسیار خب. با سی ام اومد تو اتاقک و بعد شد سی او. یکی دو تا استارتاپ من فیل کردم وسط. حالا اینا رو اوکی دمت گرم. خب بعد اومدم به عنوان مارکتینگ اومدم و اولین چیزی که توی اتاقک حس کردم گفتم اصلا اتاقک هیچی نمیخواد جز تیم. این اتاقک هر زمان اتاقک شد و شما ازش زیاد شنیدین، مردم زیاد شنیدن و دوستش داشتین، اون زمانی بود که تیماش خیلی تیمای خوب. باریکلا. من الان از بیرون که نگاه میکنم احساس میکنم تیم همدل و تا مثلا اون نفر سی ام او تون میخواست بره تو لینکدین اصلا یه تکس آدم از نوشتارش متوجه میشه که نه مثلا دوست داشت اون بیزنس رو که داره میره. چجوری شد این تیم؟ چجوری تشکیل شد؟ چجوری تیم شد و شما چه کارایی کردید؟ من که سی ام اومدم اون حس رو داشتم و سعی کردم که خب ما یزدی‌ها معمولا آدمای آرومی، خب ولی تو آروم بودنمون خیلی کار رو انجام با پنبه سر. آره اونجا تلاش کردم که اون کامیونیکیشن رو، اون ارتباط رو سعی کنم بین آدما برقرار کنم. این واقعیتش اینجوری بود که من بودم، امیر شیبانی سی تی او بود، جمیل کرمی در واقع عملیات و کار سنتر بود. خب ما سه تا با همدیگه در واقع داشتیم یه جورایی، یعنی آقای شریفی اون بالا بود، ما سه تا هم بیشترین کار اجرایی رو تو شرکت برمی‌داشتیم. یعنی آقای شریفی کلا مثلا خیلی نمیتونست تایم بذاره، کلی بیزنس داشت. اونجا ارتباط برقرار کردن با این دو نفر و این که توی شرکت بتونی اون تعامل رو ایجاد کنی و این که بچه‌ها بتونن با هم کامیونیکیشن برقرار کنن، فکر کنم مهمترین تاسک من شد. ذهنی مارکتینگ هم بود و واقعیتش این بود که کرونا واقعیت اتاقک رو نجات داد. آره کرونا اتاقک رو نجات داد. سینگل چجوری شد نجات داد؟ خودت چی فکر می‌کنی؟ من نمیدونم، چون اتاقک قاعدتاً درخواست سمت شما میاد پایین دیگه. آره خب بعد چی شد؟ من وقتی اومدم اتاقک صفر بود. هیچی، چون اصلا ما اجازه نداشتیم رزرو بدیم، ما صفر بودیم. یعنی من همیشه میگم انگار که من اومدم تو حلقه دوم کوفاندری، چون هیچ چی نبود.
البته اولش هم با شریفی صحبت کردیم که من مسیری که می‌خواستم تو اتاق طی کنم و بهش گفته بودم و سرش توافق کرد، ولی نکته این بود که ما داشتیم بازار از دست میدادیم. آره. و اگه همینجوری بازار ادامه پیدا میکرد با همون روش، ما چیزی دیگه از اون نمیمون. آره. اون فرصت شد که همه بیان پایین، توی پایینه ما بتونیم اتاقک رو اون مشکلاتش رو حل کنیم. یه فرصت گپ داد به یه گپ داد به که رقابت. آره دیگه، مثلا بین دو نیمه مثلا. دقیقاً اینه به. قشنگ بین دو نیمه بود که نیمه مربیان شما بردی فکر کنم. مثلا اونایی که مثلا وسط دیدی تو والیبال تا یه تیمی میاد داره هی پشت سرم میبره، اون مربی اون تیم یه فرصت چیز میخواد قطع کنه. آره تایمات این دقیقه هی این تایمات باری کرد. تا حالا به این دید بهش نگاه نکرده بودم که کرونا میتونه یه دونه فرصت برای بیزنس باشه. تازه بیزنسی که تو صنعتی که کرونا فرصت نبود، هر ما رو سرویس کرد قشنگ. فرصت نفس کشیدن به ما نبود. آرش برای شما اصلا، ولی تو صنعت شما کلا ترکون، یعنی باعث شد که بهترین اتفاق بعضی حالا مثلا ما اون خوب رشد کرد ولی انقدر آماده نبودیم براش. مثلا الان داریم سوراخ سنبای اون موقع رو داریم درست میکنیم. خیلی خوب، یعنی که چه نقطه باحالی، یعنی که به جایی که شما به عنوان یک تهدید بهش نگاه کنی کرونا رو، ما به عنوان فرصت توجه کردی و تونستی بازسازی بکنی. آره ما اصلا کی CEO شدی؟ ما تیم هی شکل دادیم، هی بزرگ شد. اتاق ما 99 با همه وجود کرونا نسبت به 98 مثلا 2 برابر و نیم اینا رشد کردیم توی کرونا. و این از یه بحث قبلیمون، ببخشید توی سواله که گفتی که اتاقک در واقع چجوری به این نقطه اون تفاوت رقبا رو داشتن میگفتن. آره می‌خواستم بگم اون ایر بی ام بی چی شد که این بیزنست کلون شد و اینا. آره از اونجا اومد دیگه. مثلا اینو بگم که من اون زمان اتاقک ما بسیار بیزنس، ببین ما اینجوری فکر می‌کردیم. یعنی من وقتی اومدم تو اتاق دیدم تفکر اینه که ما باید همه جای ایران اقامتگاه داشته باشیم. همه جای ایران و کسی نباید باشه که بخواد مثلا بره یه شهری و نتونه از اتاق اقامتگاه پیدا کنه. خیلی میخوام بگم پیور توریسمی بودیم، یعنی گردشگری خالص. بعد این فضا همش فضای گردشگری بود. ببین و فضای گردشگری دور بود، یعنی فواصل دور بود. میدونید چی بهت میگم؟ ما حتی مثلا توی اتاق تهران رو نداشتیم، اطراف تهرانمون ضعیف بود. البته یه دلایلش این بود که ما چون تنها پلتفرمی بودیم که اون زمان مجوز گرفته بودیم. بعد تو که میدونی تو ایران وقتی مجوز میگیری همه چی بدتر میشه دیگه. هر دستوریه میاد سمت تو، میگی خب آقا بقیه چجوری ما دیگه مجوز داریم دیگه. اوکی مرسی. خیلی دقیقاً اینجوری بودیم و یه سری اتفاقا افتاد. بعد واقعیتش وقتی که اومدم دیدم که نه این یعنی اولین کاری که من توی سی ام انجام دادم، اومدم اینم که اصلا این فضا درسته. دارم راجع به این که ازم پرسیدی کدوم آدینس رو انتخاب کردیم، اون سگمنت دیگه. آفرین، این فضا درسته که ما همه رو بعد فروش هر چی گشتم اصلا ما نمیتونیم. اصلا 80-20 ما اینو نمیگه. تازه 80-20 ما اگه اینا میگفت ناشی از اینه که من یه سری چیزا رو میس کردم نداشتم. ببین این تصمیم گیری رو دیتا اینسایت گرفتن همینه. من اگه می‌خواستم رو دیتا اتاق تصمیم بگیرم میگفتم آقا 80-20 من میگه اتاق تو مشهد خیلی قویه، باید برم مشهد رو بزنم. بزرگترین اشتباه اتاق همونجا رقم می‌خورد. من اصلا تهران و اطراف تهران رو نداشتم، دیتاش هم نبود. پس برای اینکه بفهمم 80-20 این بیزنس کجا میتونه باشه، رفتم گشتم ببینم رقبا کجا خوبن، کجا داره پول در میاد، کجا بازارش خوبه، کجا برای من در دسترسیش آسونه، کجا این مارکت سایزش خوبه، دسترسیش آسون تره، میتونم پول خوبی ازش در بیارم، رقابتم توش سهمگین نیست. دیدم تهران اطراف تهران خیلی خوبه. چون شما گفتی که ببینم کجا رقبا خوبن، نه کجا بازار رقابت خوب، رقبا اونجا دارن پول در میارن. بازاری که خیلی آنلاین نشده بود. بازاری که خیلی آنلاین نشده بود. نقطه داره. گفتی اطراف تهران که دیدم یکی از بیزنس دقیقاً این نکته رو من احساس کردم، چون یکی دو بار خودم از شما بوک کردم و اطراف تهران شما داشتید. فقط اطراف تهران ما خیلی بهتر از سنگین‌تر. آره بعد اونو برداشت، این سگمنت رو انتخاب کردید. ویلا برو، بچه‌ای که جوونایی که میخوان دوره هم جمع بشن، آفرین، برن آخر هفته رو خوش بگذرونن. اونایی که دوست دارن به هر دلیلی اقامتگاهی تو تهران بگیرن، از شهرهای دیگه میان تهران، کار اداری دارن و همه رو شمال اینا تمرکز کردن، شما رو تهران. شمال داشتیم ولی تمرکزمون تهران اطراف تهران بود. رفتیم که اون بازار رو برداریم مال خودمون بکنیم. چه جوری ما تو اون منطقه اصلا اقامتگاه نداشتیم، ضعیف‌تر از همه رقبامون بودیم
ولی یه کاری کردیم که میتونم بگم الان واقعا از همه قوی تری. کار کرد تمرکز رو همون رو منطقه تمرکز. رفتید اقامتگاه گرفتید؟ خیلی کارا کردیم. اقامتگاه گرفتیم، در واقع اونجا 2-3 تا بیزنس، در واقع مثلا 2-3 تا لاین جدید تعریف کردم، مثلا پرایم اتاقک که حالا اینا همش برمیگرده به کرونا. اگه بخوام بهت بگم این کرونا چند تا درس به ما داد. تو بازاری که خیلی بخشش آنلاینه و میخوای که تو کرونا چه اتفاقی داشت میفته، یه سری آدمای آفلاین داشتن میومدن تو فضای آنلاین. اینا چند تا خصوصیت داشتن. یکی این که اصلا حوصله این که با تو خیلی سر و کله بزنن نداشتن. یعنی تو اگه فرآیند رزرو طول میکشید یا خیلی سرراست نبود، اینا اصلا با راه نمیومدن. خیلی‌هاشون تیپ آدمای دیواری بودن. دیوار که دیدی تو چند تا قدم تو رو سریع به مقصد میرسونه. ما اونجا در واقع اومدیم اقامتگاه آنی رو بزرگ کردیم. یعنی مثلا یادم من وقتی اومدم تو اتاق، حالا آنی چیه اگه بخوام یه توضیح بدم، رزرو توی اقامتگاه اینجوری منتظر تاییدیه میزبان میمونی، ولی آنی اینجوری نیست، سریع بوک میکنی تا تاش میره. عین هتل. این ما 30 تا بودیم. خیلی مهمه. خیلی مهمه. یعنی مثلا من خودم مثلا چند بار توی شلوغی بود 2-3 تا بوک می‌کردم، هی رد می‌شد. تو که جا خالی داری دیگه، چه مریضی. حالا تازه تو آنلاینی. اگه آدم آفلاینی باشه اصلا نمی‌فهمی چه اتفاقی داره میفته. ما 30 تا رو کردیم مثلا 800 تا. 800 تا آنی؟ 800 تا آنی. هم در واقع بدون، میخوام بگم میرسم به چجوری با چیز تعامل می‌کنی با اون میزبانا؟ ببین من وقتی ما میگی میزبان، ما میگیم مسافر. آره میزبان میهمان. آره میهمانه که در واقع میره پیش میهمان. تعامل خیلی ببین چیزی که توی اتاق میتونم بگم بزرگترین دانشی که ما توی اتاق وجود داره، همون اصلا دانشی که این رقابت بین رقباست، مدل تعامل با میزبان است. هر کی هوای میزبان بیشتر داشت، چه جوری هواشو داشته باشی. آها. چه جوری باش دیدم، چه جوری جریمش کنی، چه جوری جریمش نکنی. دیدم قسط اینا وامم براش آوردیم. ببین این که چی کارو براش بکنی، ببین اون انسانه. خب مثل هتل یه سیستمه. رفتار سیستم معمولا رفتار تقریبا قابل پیش بینیه، ولی انسانه انقدر پیچیده است که حد نداره. برای همینه که توی فضای اجاره اقامتگاه تبلیغات ATL سنگین، تبلیغات خیلی خیلی سنگین شاید مهمان بیاره، ولی سمت میزبان کاری پیش نمیبره. پس جذب میزبان یه جور دیگه. اصلا از جذب نگهداری و تعامل و درگیر کردنش. پس به خاطر ما میگیم که حتما توی بومناب یا تو جذب و بحث بیزنس مدل اینا، وقتی شما پلتفرم هستید 2 تا سایدتون باید بیزنس مدل داشته باشه، به خاطر اینکه خودش در مشکل خودشو داره، کانال خودشو داره، ارزش پیشنهادی خودشو داره. اصلا ما دقیقاً همینه. مارکتینگ میما با میزبان دنیا فرق میکنه. اصلا روش درگیر کردنشون دنیا فرق میکنه با هم. و بعد تازه میزبانای ما آدمایی نبودن. مثلا ببین من میخوام بگم که تو توی اسنپ و تپسی آدمایی رو درگیر کردی که طرف نمیتونه بره مثلا گوشه خیابون مسافر کشی کنه، که اینجور آدمی اصلا این کارو بلد نیست. او واقعا معتاد اسنپ تپسی شده تنها، یعنی از راه این که بتونه در واقع مسافر رو به مقصد برسونه، تنها راهش اینه که در واقع بتونه از اسنپ و تپسی مسافر بگیره، همراه اونا باشه. ولی ما میزبانا و آدمایی هستن که کارشون همینه، یعنی منم نباشم اتفاق بعدی براشون نمیفته اینقدر. متوجه. تو مجبوری که ازش تعامل. مرسی دمتون گرم. مرسی از شما که تا الان پیش ما بودید. امیدوارم که پارت اول به درتون خورده باشه. بریم یه استراحتی بکنیم و برگردیم. میخوام اسپانسر این اپیزود رو بهتون معرفی بکنم. مرکز نوآوری ایران زمین که زیر نظر بانک ایران زمین فعالیت میکنه. از سال 98 کارش رو شروع کرده با حمایت از استارتاپ‌های حوزه فینتک، بیگ دیتا، هوش مصنوعی، بلاک چین و تجارت الکترونیک. مزیت اصلی مرکز نوآوری ایران زمین اینه که شما میتونید دسترسی خوب داشته باشید به شبکه همکاران بانک ایران زمین که این خودش نکته خیلی مهم میشه. همچنین دسترسی به بانکداری باز ایران زمین که خیلی شما رو کمک میکنه توی تسهیل کاری که میخواید انجام بدید. خدماتی که مرکز نوآوری ایران زمین بهتون میده خدماتی مثل فضای کار اشتراکی، اون حمایت مالی که بهتون انجام میده، مشاوره تخصصی که بهتون میده، منتورای تخصصی و متخصص حوزه خودتون رو در اختیارتون قرار میده، اون شبکه
سرمایه گذاران و ارتباطی که با سرمایه گذاران فراهم میشه و اون بحث تیم سازی و شبکه آدم های متخصصی که براتون فراهم میکنه نکته های اهمیتی هستش. همچنین از زیر ساختاب و بانکداری باز خود ایران زمین هم میتونید استفاده کنید برای توسعه بیزنستون. پس اگر دوست داشتید برای اطلاعات بیشتر وارد این سایتشون بشید و دنبالشون کنید. مرسی. خوش برگشتید. اینجا با اپیزود مربوط به آقا شهاب هستیم از اتاقک. فقط قبل اینکه بریم ادامه بدیم صحبت آقا شهاب جان، تشکر کنم از اسپانسر مرکز نوآوری ایران زمین. خب شهاب، میخوام یکم بریم رو چالش‌های مثلا مارکتینگی. این که خب شما فکر کنم از اول زیاد اینجوری نبود که بودجه کم داشته باشی یا مثلا دست به کم نمیره. آقای شریفی رو داری و این داستانا، نمیتونیم بگیم آقا چالش‌های بازاریابی با بودجه کم چجوریه. چالش‌های بازاری با بودجه زیاده چجوری؟ اتفاقا وقتی آقا شریفی پول اتفاقا اون سال اصلا قرار بود پول نده. ای بابا، اصلا من آورد که پول نده. شانس شما شریفی دیگه پول نده. نه فکر کنم برای چی یه یزدی رو آورد. برای اینکه نمیخواست پول بده. از اون لحاظ گفت من میدونم تو بلدی با پول کم کارتو انجام بدی. باریکالله. یادم نمیره. شانس تو. ببین اینجوری بود. من وقتی اومدم بهم گفت که 5 میلیون پول مارکتینگ داری هر ماه. سال 99. خوب داری خدا. گفت 5 میلیون هر ماه پول مارکتینگ داری. 5 میلیون بدون پلتفرم بی تو سی پسر خیلی هزینه زیاده. گفتم که اوکی باشه قبوله. برمی‌دارم. حالا واقعا نمیخوام بگم چالش بودجه بود. من بیشتر از 5 میلیون هزینه کردم. یه جلسه مگه شاب ما با هم، یعنی مدیر مالی اومده بود رفته بود پیش آقای شریفی که آقا من مچ شهابو گرفتم، این بیشتر از 50 داره هزینه میکنه، این داره برای اتاق. گفت که تو داری بیشتر از 50. گفتم آره دیگه بیشتر از 50 است. ما شرطمون این بود که 50 ما 50 میزبان. همیشه میگه هیچ وقت این کارو تو یاد نره. یزدی ازش وارد تو میمون 50 میزبان. با همین کارم کردم. آره خب 100 تومن هم باز خوبه. البته 100 نمیشه هزینه نمی تازه اونجا منت هم گذاشتم. گفتم این مثلا 70 بیشتر هزینه نمیکنم. ما 30 تومن هم خب ببین چالش‌های مارکتینگ خیلی زیاد بود، به خاطر اینکه ما برنده که خب خیلی خیلی افت کرده بود و تو دوباره باید میساختیش و اون کرونا هم بود. ببین 99 تا 6 ماه اول 1400ی که من مدیر مارکتینگ بودم، سی ام او بودم، اصلا کرونا بود. و بیشترین تلاش من تو اون 1.5 سال سمت میزبان بود. هرچند که کلا تو بیزنس رقبای ما کمپینای بزرگ آنلاین رفتن وجود نداشت و ما 2-3 تا کمپین خیلی بزرگ توی اتاق رفتیم. مثلا یه کمپینش بود که با 6-7 تا برندهای خوب ایران بود. تپسی بود، دیجی کالا بود، نمیدونم کویز آف کینگ بود، همه اینا بودن. 9 تا برند خوب با هم یه کار چیز کرد. یعنی ما اون در واقع کارو برداشتیم. من 2-3 تا کمپین بزرگ آنلاین رفتم. آنلاین ما همیشه آنلاین میرفتیم و بقیه کارا رو سمت میزبانا انجام دادم. تا تونستم کمپین رفتم. هر چی بگی کمپین بود آقا، بخشش کمیسیون. این 15 روز هر چی رزرو بگیرین من کمیسیونمو برنمیدارم. کمپین چجوری تعیین می‌کردی؟ مثلا دیزاین می‌کردی؟ واقعیتش شانسی. نه شانسی نبود. میدونی خیلی اون تایم یه تایمی بود که من قبلش خیلی وارد بازی پلتفرم شده بودم، بیزنس مدلی علاقه داشتم، خیلی میخوندم. ببین اون خوندنا، این نکته بود. آره اون خوندنا تبدیل میشد به یه بهش میگیم الهامات ذهنیه. چیه؟ آره. تو نمیدونی از کجا میاد ولی از اونجا میاد. از اونجا میاد. تو سعی که ببین، چون تو پلتفرم‌ها یه نکته خیلی مهمه که تو بتونی 2 تا ساید رو با هم متوازن رشد بدی. عین ترازو. دقیقاً. تو اگه مثلا خیلی میزبان بری متمرکز بشی و بیاری و یوزری نداشت، مهمانی نداشته باشی براش، اون ناراضی میشه. مهمان بیاری، میزبان نداشته باشی، مهمان ناراضی. اینو چجوری هندل می‌کردی؟ ببین من یه استراتژی توی پلتفرم بهش رسیدم که اصلا وجودم داره. بهش میگم تیک تاکی. مهمان میرن مارکتینگ،
بعد مهمانا یه ذره میان ترازوشون کفش سنگی‌تر میشه، میزبان میرن. میزبان دوباره که رفت بالاتر، میهمان میرن. اینجوری تعادل رو نگه میدارم. بعد ما دوباره تعادل نگه داشتنمون هم شهر به شهر دیگه. من تو زون شمال مثلا الان اینجا پلتفرم تعادل داره، اینجا داره، اینجا داره، اینجا داره، اینجا داره. تقریبا اتاقک توی 1.5 سال من یادم قشنگ جنگیدیم براش تا تونستیم پلتفرم رو به تعادل برسیم. باریکن هدف بود، یعنی برامون هدف بود که اتاقک به جایی برسه که این تعادل بین میهمان و میزبان برقرار. یه سوال الان که تا اینجا اومدیم، آقای شریفی عزیز که ما خیلی حالا خیلی اسپوردیم ازشون، اوضاع کوچ و راستی باشن، خب تفکر سنتی دارن، درسته؟ اینو درک میکردن؟ ببین واقعیت خیلی تعادل رو درک نمیکنن بعضی مواقع. یعنی چی میگی تو؟ یا چرا اینو تبدیل، چرا اون کار نمیکنی؟ چرا او واقعا درک میکنه، واقعا درک میکنه. یه دلیلش میتونم بگم که آدمای سنتی که موفقن معمولا آدم باهوشیه، سریع یاد میگیرن. او آدم یادگیرنده بود خیلی. من یادم نمیاد مثلا تو جلسات اگه ما یه چیزی میگفتیم که تو دنیای او نبود، فرداش مثلا 50 تا چیز خونده بود، میومد از خودمون بیشتر چیز میکرد. آره یادگیرنده بود. یادگیرنده بود. و واقعا چرا بود میگیم دیگه نیست؟ نه بندلا حالا هست. آره این فعلی که نمیدونم فارسی زبونای اشتباه. آره خب نه، حالا به خاطر اینکه اون زمان خب بیشتر وارد فاز اجرایی بود و ما بیشتر اینو باش تجربه می‌کردیم. بعد اینکه خب خودم اومدم دیگه اونجا دیگه من بودم و اون هیئت مدیره، یعنی من دیگه نقشم این بود که اون یه بالانس دیگه، پلتفرم بالانس باشه، هیئت مدیره و زینفان هم بالانس باشه که میدونی که نباید هم بالانس باشه لزوما، بیشتر اصلا چالشه. میخوام بهت بگم که این فضا رو می‌خواستم از امروز باز کنم. این یه چالش خیلی مهمه تو استارتاپ ها، وقتی که تو سرمایه گذارات از جنس لزوما مثلا این مدل، حتی اگه از این جنس هم هستن، این چالشه که ما 3 تا زینف اساسی داریم. یکی خود در واقع مشتریانه، یکی سهامدارانن و یکی هم خود کارمندا. توی چرخه عمر استارتاپت هر زمان بین اینا بالانس برقرار نمی‌کنی. یه زمانی که بیشتر سمت مشتری‌ها میچرخی، بعد سهامدارا هی دارن احساس میکنن که شرکت داره به قهقرا میره، پول نیست. یه زمانیه که سمت کارمندا قش میکنی، یه زمانی که دیگه به یه جایی میرسی که باید بری سمت این که بتونی این کار رو درست تو این چرخه انجام بدی و همه این گروه ها رو راضی، که حتی من میگم راضی هم نباشن، بتونی حداقل توی موقعیت استیبل نگهدارش کنی. خیلی کار خیلی سخته، خیلی چالشه. آره همین که اصلا تعامل با برد و اینکه بتونی یه سری استراتژی که فکر کنی درسته بتونی بفهمونی بهش خیلی مهم. به خصوص بردی که مثلا همه بیزنساش 2 ساله سودآور شدن و همینجوری دارن سود میدن. یعنی تو الان خب برد تاعد شریفی دیگه کسی هست؟ چرا؟ ما که جذب سرمایه کردیم. 1400 ما یه ران جذب سرمایه کردیم. از کجا؟ بانک آینده با مجموعه ایفردا اومد. ایفردا. آره. خودشون اومدن یا شما رفتید دوباره؟ ببین 2 طرفه بود یه جورایی. یعنی خودم میخوام اینجوری بگم که تامین مالی که می‌خواستی بکنی نیازش رو احساس کردی یا کی فهمیدی که باید این اتفاق؟ اون تایمی که شریفی دیگه نمیخواست از دیگه پول نمی‌داد. آره دیگه نمیداد. اون زمان که گفت 5 میلیون بیشتر بهت مارکتینگ نمیدن، در صورتی که پارسالش ماهی 200 میلیون فقط داشتن ادز میرفت. آره دیگه اونجا احساس نه، اصلا وقتی که داشتم میومدم فرشاد بهم گفت که شاب ازت میخوام که کمک کنی، چون من تو فاز ویسی که بودم، کمک کنی که اتاقک حتما جذب سرمایه بکنه. اصلا با هم شرط کردیم، تارگت کردیم، من روش سهام تشویقی اصلا تعریف کردیم، روی این و چیزای دیگه و اونا همه محقق. الان سهام داری؟ آره سهام تشویقی دارم. سهام تشویقی داری؟ راضی ازش؟ چون من مخصوصا گفتم که شما بیای، من چون میخواستم این اپیزود در مورد فاندراست، ولی شما فاندر نیستی توی اتاق. آره. ولی میگی تو سایکل دوم اومدی اضافه شدی و یه جورایی فاندر به حساب میای، یعنی تو ذهن، تو بک‌گراند داستان میتونی بک‌گراند ذهنی خودم اینجوریه، فاندر باشه. تو ساختمش دوباره از میخوام ببینم که واقعا یه نفری که برای این بیزینس نیست، فاند نکرده بیزینسو و شاید دلش براش نسوزه، چطور میتونه بیاد بشینه و منی که مثلا فاندرم چطور این آدمو پیدا بکنم؟
میدونی خیلی نکته مهمه. خیلی من که خب تا ابد و درک در مثلا این سمینار نوعی که نمیتونم بمونم، چجوری باید اون آدم رو پیدا کنم، چجوری باید اینگیجش بکنم، چطوری باید این آدم رو شریکش بکنم، میدونی؟ این کاری، این چیزی که داریم راجبش حرف میزنیم، تعداد تجربه‌های ناموفقش خیلی بیشتر از موفق. دقیقاً. خیلی من همین میگم، یعنی من هرچی تجربه موفق خوبی نداری، ولی تو فکر کنم یکی از فرشاد، یه چیزی بگم، فرشاد تایم خوبی مرا شکار کرد. یعنی اون تایمی بود که من چونک رو فیل کرده بودم، با کوفاندر چونک فیل شده بود و یکی از دلایل فیل شدنش این بود که چند تا اشتباه انجام داده بودیم من و او. مثلا یکی از اشتباهات این بود که بیش از اندازه هزینه کرده بودیم، هزینه‌های اشتباه کرده بودیم، جای پول دور ریخته بودیم. یه اشتباه این بود که نتونسته بودیم با سرمایه گذار خوب ارتباط رو برقرار کنیم. یه چالش این جنسی داشتیم و من دنبال یه فرصت بودم برای موفق شدن دوباره. به خود ثابت کنی که میشه. به شدت دقیقا همین بود و او من اینجوری دید. واقعا بهم گفت، حتی تو جلسه هیچ وقت یادم نمیره، تو اون جلسه بهم گفت که شاب، من میدونم اونجا چه اتفاقی برات افتاده و میدونم که این کارا رو تو اتاق نمی‌کنی و برعکسش موفق میشی و فضا هم داد و اون فضا ایجاد شد و منم تا تونستم و دوستش داشتم و واقعیتش اینه که تیمی ساختم، یعنی تیمی ساخته شد که واقعیت این تیم خودش موتور محرک انرژی بود برای هممون. این حسی که توی من وجود داشت توی خیلی از این تیم هم وجود داشت و خودت میدونی دیگه تیم خوب خیلی جاها خیلی از کارا رو انجام میده. دیگه یادت میره که آقا من چند درصد دارم، من اصلا کدوم نقطه اومدم، توی مسیر موفقیتی افتادی، هی اینو فتح کنم، اینو فتح کنم، اینو فتح کنم، اینو فتح کنم، اصلا ذهن درگیر اینه. ولی این واقعیت هم میخوام بهت بگم که این قرار این موارد هیچ وقت طولانی مدت نیست. یعنی من خودم نمیتونه هی خودتو، آره این یه زمانی تموم میشه. یعنی منم خودم دقیقاً میدونم که من دیگه از یه تایمی بعد دیگه مدیر عامل اتاق نیستم و نخواهم من بود. اینو دقیق میدونم. یعنی یه تایمی برای خودم بستم تا اون تایم. یعنی این چیزیه که واقعا بهش واقفم. حتی من میگم کوفاندران باید اینجوری فکر کنن. از یه تایمی بعد دیگه نباید، نمیتونی بمونی که. آره حتی من ابدا من دورهشو خیلی کوتاه‌تر هم میبینم، چون اسم میکنم بیزنس یه چیزای جدیدتری نیاز داره، یه چیزای متفاوت‌تری هم نیاز داره. ولی مثلا سرمایه‌گذار بعضی موقع میگه که من رو تو سرمایه‌گذاری کردم. آره ولی تو براش چی کار میکنی؟ تو براش سیستم، تیم میسازی، سیستم میسازی، فرایند میسازی و براش یه موتور میسازی که فقط باید سوخت بریزه کار کن. اگه این کارو براش نکنی سرمایه‌گذار شکست خورده. اما اگه این کارو براش بکنی، به نظر من سرمایه‌گذار حاصل سرمایه‌گذاری روی تو رو دیده. خب خیلی خوب. در مورد رشد صحبت کردی، در مورد موتور رشد صحبت کردی. خب موتور رشد شما توی اتاق چی بوده؟ چون استارتاپی اینا رو میپرسه. آره زیاد از مهمون قبلی این سوالا رو نپرسیدم. الان چون یه استارتاپی مثل خودم پیدا کردم، چون از من محمد شهاب واقعا از نظر دانش خیلی در سطح بالایی میدونم، به خاطر همین دوست دارم که اینو بشنوم ازت. ببین من این مدل یه اسمی داره. ببین ما موتور رشد خودمون رو داشتیم. بعد فکر می‌کنم همه بعد موتور رشد خودمون. این اسم کریس نوشته ببخشید اشوریا نوشته بعد خودش می‌خونه. این اسم رو روش گذاشتیم که این اسم رو فقط نمیتونم اینجا بگم، که اسمش خیلی فنی اسم خودمونیه که بخندیم. ببین من وقتی که داشتیم توی اتاق کار می‌کردیم، خب همه جا همش پر از موتور رشد شریفی. گوش کن اینم هست، ولی همش نکتهش این بود که رو دیتا باید تصمیم بگیری. بعد اگه مثلا چیزی به محصولت اضافه می‌کنی بعد بری ببینی با دیتا که آیا این نتیجه داده یا نه. ببین اون وقت اصلا ما توی محصول از رقبامون یه سال نیم عقب بودیم. اصلا دیتا برای من اون زمان معنایی نداشت. یعنی من رو دیتاهای کلی، یعنی به جز نداشتم، واقعا رو دیتای کلی باید تصمیم می‌گرفتم. اونجا اینجوری بود که ما اینجوری ما به این موتور رشد رسیدیم که حالا موتور رشد اتاق خیلی چیزای متفاوتیه، از مثلا لاین بیزنسایی مثل پرایم، مثل آنیه، از اون تمرکز روی مناطق مختلفه. یعنی اینا همش برای اتاق تبدیل شده به موتور رشد. ولی میخوام بهت بگم که ما هر کدوم از این کارا رو میکردیم، حاصل همش حاصل اون شهودایی بود که از بازار داشتیم و حاصل این که واقعا میرفتیم با مشتری حرف میزدیم.
من به شخص خیلی مهمه. آره خیلی صحبت میکردم به خصوص میزبان، چون به ایر بی ام بی بهمون یاد داد که چالش سمت میزبانه و اینا از ایر بی ام بی یاد گرفتیم. حتی تو ایران هم همین بود، چالش سمت میزبانه، چالش سمت میهمان نیست. میهمان یه بیلبورد میکشی بالا، اگه خیلی تو تعیین افتادی میاد، میزبانه اون سمت باید ساپورتت کنه. اینو از ایر بی ام بی یاد گرفتم و اونجا ما سعی کردیم که هر چیزی که پروداکتی اضافه میکنیم یا مارکتینگی بیسان شهود و یه ذره دیتا انجامش بدیم و آخر اگه دیدیم موتور داره کار میکنه، بیزنس داره رشد میکنه، خیلی نریم دیگه یعنی اینقدر فرصت نداشتیم که نرفتیم عمیق شدیم تو این که آقا حالا کدومی که از اینا نتیجه داده، چند درصد نتیجه داده. همه کار میکردیم که اتاقک رشد کنه. فقط همین. ببین بیزنس همه در اختیار رشد اتاقک بودن با از دست نرفتن کمترین زمان. یعنی ما شاخص چی بود؟ شاخص زمان بود برای ما، زمان و رشد. تو کمترین زمان باید بیشتری رشد بکنی. رشد یعنی چی؟ تو چی؟ رشد درآمد، فروش و درآمد. ببین ما سه تاشو با هم رشد کردیم. کی متریک چی بوده کلا؟ درآمد بجز درآمد. مثلا کدوم کی متریک میگی که آقا این تو هر سایدی این بالا پایین بشه، یعنی دقیقاً وابسته است به درآمد. ببین چیزی که برای ما خیلی اون زمان شاخص بود، یکیش تعداد رزرو بود، نرخ تبدیل، نرخ پذیرش. این سه تاش مهم بود چون ساید به ساید داره. نرخ تبدیل و تعداد رزرو سمت این در واقع ساید میهمان می اومدن و توش یه بخشی ساید میهمان هم بود. نرخ پذیرش وابستگی به میزبان داشت. اینا کنار هم سلامت پلتفرم یا بالانس بودن پلتفرم هم ثابت می‌کرد. تو اتاقک، تو پلتفرمی مثل اتاقک ما 30-40 تا نرخ داریم که وقتی میذاری کنار هم تازه میفهمی، یعنی دونه به دونهشون اصلا به دیتا نمیده. تازه اینا من یاد گرفتم و یعنی بعد یکی دو سال یاد گرفتم چجوری این دیتا رو می‌خریم، از این دیتا نتیجه بگیریم. مثلا ما داریم هم توی سمینار، حالا تا استارتاپ دیگه هم داریم، مثلا ما خودمون توی سمینار توی بازی بالای 40-50 تا شاخص رو میسنجیدیم. 40-50 شاخص دیگه تهش تصمیم گیری بهت نمیداد، فقط اینقدر زیاد بود گوگیجی میگفت آقا چجوری این کجاشه، داستانش چیه. ولی از یه جایی بعد دیگه اومدم قشنگ بررسی کردم، گفتم آقا چی دقیقاً به رشد ما و کاملا به درآمد ما برمیگرده. اونو پیدا کردم، سعی و خطایی پیدا کردم و از یه جایی بعد روش تمرکز کردم و خیلی کمک کرد. آره دقیقاً. یعنی هنر نیست که تو داشبورد عریض و تحویل داشته باشی برای عرضه و عمل کرد. کاملا درسته و واقعیتش هم اینه که من یه زمانی همیشه اینو میگم تو استارتاپ ها زمان خیلی مهمه. یعنی هر چی تو زمان تو رشد کمتری داشته باشی استهلاک میاره بارشات. یعنی یه زمانی واقعا خیلی میخونیم، هممون هم دوست داریم بیزنس بیس آن دیتا خیلی عمیق داشته باشیم، ولی یه زمانی اصلا نباید این کارو بکنی. خیلی فقط متمرکز رو رشد باش. ولی خب این متأسفانه به هر قیمتی میشه. به هر قیمت یه جایی یه چیزی رو زدی خرابش که دیگه نمیتونی جلوش. ببین این نکته‌ای که اگه بزنی خراب کنی قابل درست شدن نباشه، به نظر من این خودش یه جایی از کارت میلنگه که این اتفاق میفته. مگه میشه چیزی رو خراب کنی نتونی درستش کنی، یا نتونی از یه جد دیگه دوباره پایشو بریزی ببریش بالا؟ میرم پس باید برگردیم رو بیزنس خودم ببینیم کجایی که این اتفاق داره میفته. این اتفاق توی اتاقک به نظر من افتاد و الان میتونم بگم مثلا بذار خیلی دقیق بهت بگم، ما تو 2 سال اخیر 18 برابر درآمدمون رشد کرد، هزینه‌مون فقط 4 برابر. این خودش معنی اسکیلبل بودن دقیقاً اسکیلبل. یعنی این اسکیلبل بودن ما زبونمون در آورد که به بعضی بفهمونیم که اسکیلبل بودن یعنی چی. ولی دقیقاً نکته‌ای که داره میگه همین که درآمد 18 برابر رشد کرده اما هزینه 4 برابر. فقط 4 برابر. اون 4 برابر تازه تو اسکیل شما عدد مناسب. و الان اتاقک بیزنس سر به سر، سودم میده. خدا خیر. و رسیم سال تجربه تقریبا دقیقاً بوده که دعوتی هم دیگه بعد ساختش از اول دیگه راضی نیستی فکر کنم اینجوری که مشخصه. از ساختن خیلی راضیم ولی از اون ساخت تشویقی راضی نیست. آقای شریفی اگه ویدیو رو ببینید هوای نه با چیز نیست. ببین بستگی داره که چجوریه اون آدمی که جلوت نشسته. من با ساختنه و خلق کردنه واقعا حال میکنم. اینقدر بهم رضایت میده، بعض وقتا یه چیزا رو یادم میره ولی میدونم که یه وقتایی دوباره بهم برمیگرده. ولی فعلا تو این خوشی هم بذار تو این خوشیه بمونی بهتره. آره. به نظرم فکر کنم توی
تلاش بعدیت خیلی کمک کنین، چون میگی که نمیخوام تا تعیین مدیران رو، به نظر تو تلاش بعدیت خیلی کمک بکن، فقط به شرطی که زیاد خودخواه نشی دیگه. آره آفتش اینه دیگه. آره. ولی سنمون میره بالا، یه ذره آدمای متعادل‌تری میشیم. الان چند خودمون هم متعادل میشه. من متولد 65 ام، دی 65 دنیا اومدم. آقا باورتون میشه ایشون 2 سال از من بزرگتره؟ به خدا اگه باورتون بشه. خیلی پیر به نظر. نه شما خیلی اتو کشیده اینه، من قیافه هر کی منو ببینه من میگم 35 36 ساله اصلا باورش نمیشه. منو تصافته. مرسی. به عنوان صحبت آخر، من همیشه نگران یه چیزی هم تو استارتاپ ها، برای شما اینو میخوام بپرسم ببینم چجوریه. نیرو انسانیه، یعنی تعداد نیرو انسانی، نه خود نیرو انسانی. و بحث مدیریت منابع انسانی، بحث نگهداشت و داستان دیگه رو همه داریم ما، ولی تعداد نیرو انسانی به نظر من همیشه مثال میزنم. آقا درست واتساپ والا پروداکت خیلی خفن نیست، ولی خب بیزنس 35 نفر 40 نفر بودن دیگه توی بازی، و بیزنس بزرگی که شما به نگاه بکنید خب زیاد تعداد عجیب، تازه دارن هی تعدیل میکنن با تعداد. این چه چیزی که ما تو ایران هی فکر کنم هر چقدر تعداد بیشتر وارد باشه، یعنی چی؟ یعنی من نمیفهم تعداد مستقیما به درآمد مگه ختم میشه؟ من احساس ندیدم اینو راستشو. ما دو تا رویکرد من تو این دیدم تو ایران. یه رویکرد هر دوتاش به نظر من درسته. واقعا من اعتقاد دارم هر دوتاش. یه رویکرد اینه که اول هد کانت رو میبریم بالا، تعداد نیروامون رو میبریم بالا، از طریق بالا بردن اونا فروش بیشتر میسازیم. واقعا میشه؟ من دیدم شده. آره واقعا به نظرم میشه. خب اگه مثلا تو نه به بازار ربط داره، مثلا تو یه بازار رقابتی با استراتژی بیزنسی که سودآوری این نمیشه. ولی تو بیزنسی که او اینقدر پول پشتته که نمیدونی، یعنی خیلی پول داری و تو هم توی رقابت خیلی سرآمدی و اینا، این جواب میده. پارامتر دیگه هم هست، من خیلی خلاصه دو تاشو گفتم. یه مدل دیگه که اتاقک انتخاب کرده اینه که ما سعی می‌کنیم فروشو بسازیم، جایی که خیلی داره بهمون فشار میاد نیرو بگیریم. این بهترین کار. برای همینه که من وقتی اومدم اتاقک 99 25 نفر بود، الان 50 نفره. خیلی خوبه. من با مثلا 50 نفر اتاقک با این ترنوور به هر حال و تلاش 4 سال میتونم بگم که اتاقک تو این 4 سال خیلی بیش از مثلا 100 برابر رشد کرد. بیشترشون پشتیبانی ها؟ ما بیشترین تعدادمون الان سمت دیولپ و یعنی فنی و پروداکت. تو پشتیبانی یه چیز بگم چرا اتاقک تعداد نیروش خیلی هم زیاد نشده، چون چیزی که ما خیلی جدیش گرفتیم پروداکت اسکیلینگه. یعنی تو بذاری یه بخش از اسکیلت رو پروداکتت اتفاق بیفته. یعنی چرا باید هر چی که تعداد رزروات میره بالا حتما تعداد تمویلات بیشتر باشه، تعداد کار. ما به اون خیلی اعتقاد داریم، چون اگه اونو برداری بیزنست سودآور و سر به سر میشه. باریکلا. پروداکت اسکیلینگ اینو میدونی کجا هممون دیدیم؟ اون زمانی که دیجیکالا سمت تامین مارکت پلیس شد، یادته؟ به نظرم پروداکتش کمکش کرد که بتونه اون تعداد در واقع تامین کنه. اونو از دیجیکالا یاد گرفتیم. دقیقاً. مرسی شهاب جان، واقعا لذت بردم. به عنوان حرف پایانی هر چیزی داری بگو که فکر می‌کنی به درد مخاطب ما. متشکرم ازت، متشکرم از دعوتت، خیلی خوب بود، خیلی دوست داشتم خودت هم ببینم. مرسی واقعا. عرضم بزرگت که من دو سه تا حرف پایانی دارم. یکی این که واقعیت توی ایران برای اینکه کاری رو پیش ببرین، یعنی اونایی که در واقع به کارآفرینی علاقه‌مند شدین، دوست دارین یه کار جدیدی انجام بدین، اولین چیزی که باید خودتون رو تقویت کنین براش سافت اسکیلتونه. خیلی چون باید حسابی جوندار و پرقدرت برین، 1000 تا بلا میاد سرتون، از همه جا میاد، از زمین و آسمون سرتون خالی میشه، ولی باید امیدوارانه ادامه بدین و به تیمتون انرژی بدین. خیلی مهمه دیگه، تنها نیست. یعنی من همیشه میگم مدیر عاملات تنها ترین آدمای دنیا، یعنی خودتون تنهایین ولی باید حواستون باشه که به آدمای دیگه انرژی بدین. برای این کار دیگران هم احساس نکنن و برای این کار دو تا نکته داره. یکی این که باید خودتون رو واقعا دوست داشته باشین و آدما رو دوست داشته باشین. این خیلی مهمه. من فکر میکنم دوست داشتن خودت، یعنی تا وقتی که خودت رو دوست داری میتونی آدمای دیگر رو دوست داشته باشی. این براتون تیمی میسازه که همه کاری انجام میده. این دوست داشتنه. به نظرم حرف این نکته که خودتون دوست داشته باشید، من واقعا بهش رسیدم. یعنی هر چقدر تو خودت دوست داشته باشی، دیگران هم دوست داره.
مرسی ازتون، مرسی که با ما بودید. مرسی شهاب جان، از شما تشکر میکنم که تو این اپیزود هم با من همراه بودی. اگه نکته بحثی داشتید یا اگر ترجمه از اتاقک داشتید زیر بنویسید. اگه تخفیفی هم خواستید ازش اینجا بنویسید، من ازش بگیرم. همیشه به من لطف داشته، همیشه توی به قول معروف در رزروا مزاحمش میشیم. شما اگه بحث سوالی چیزی خواستید بگید که من ازش اگه جا داشت بگیرم. دم شما هم گرم. در آخر هم از مرکز نوآوری ایران زمینم خیلی ممنون که اسپانسر اپیزود بودن. فعلا